بیاین امروز براتون از گرونترین خونه‌ای که توی اسلو امسال فروخته شده صحبت کنم. البته که قیمت این خونه خیلی مهم نیست، حواشی و اتفاقهایی که درباره این خونه افتاده است که خیلی جالبه. خونه رو صاحب قبلی سال 95 یعنی زمانی که توی نروژ ملک دچار رکود شده بود و قیمت وحشتناک پایین اومده بود خرید و لوکیشنش هم دقیقاً پشت کاخ سلطنتی توی اسلو هست. 4 طبقه است، 24 تا اتاق خواب داره که عکسشو بهتون نشون میدم و توی سال 95 فقط به قیمت 8 میلیون خرید. حالا البته خیلی‌ها میگن که 8 میلیون کرون سال 95 خیلی قیمت زیادی بوده. بله 8 میلیون پول زیادی بوده، ولی همچنان واسه این خونه قیمت زیادی نبود. و تفاوتی که آدم‌های پولدار و فقیر دارن که توی ویدئوی چند هفته پیش توی ویدئوی ارزون ترین آپارتمان اسلو بهش پرداختم، دقیقاً هم آدم‌های پولدار زمانی که بازار خراب میشه به جایی که بترسن و شروع کنن فروختن چیزایی که دارن از ترس اینکه سرمایه‌مون دارم از دست میدم و برن روی یه چیز دیگه سرمایه گذاری کنن، اتفاقا شروع میکنن به خریدن. خب خیلی هم ممکنه بیان بگن که این آره خیلی فکر خوبیه وقتی بازار راکت میشه آدم بره سرمایه گذاری کنه و بخره، اما پول نداره. دقیقا باز این تفاوت آدم‌های پولدار و آدم‌های معمولی مثل ما. آدم‌های پولدار پول رو تولید میکنن ولی ما آدم‌های معمولی میگیم باید بریم پول در بیاریم. اقتصادی بازار خیلی موقتیه و توی اون دوره کوتاه هم هر کسی خرید بکنه برد کرده، پول نداریم. ما آدمای معمولی چجوریم؟ هرچی حقوقمون بالاتر میره خرجمون هم به همون مقدار بالاتر میره، اونقدر خرج میکنیم که اصلا دیگه فرصتی برای پس‌انداز و سرمایه گذاری نداریم و فرصت‌های این چنینی رو خیلی راحت از دست میدیم. حتی اون آدم پولداری هم که میره توی این فرصت‌های این چنینی چنین ملکایی رو میخره، تعداد بالا توی این رکود نروژ کسایی که کارشون خرید و فروش ملک تعداد بالایی ملک کردن. آیا فکر میکنین که اینا پس انداز داشتن برای خرید 10 تا 15 تا آپارتمان تو همون دوره کوتاه؟ خیر، واقعیت اینه که آدم‌های پولدار حتی اگه $1 هم دستشون بدی همون $1 رو میتونن کلی روش پول بیارن، در صورتی که این توانایی خب همه آدم‌ها ندارن. اکثر آدم‌ها ذهنشون اینجوریه که من باید کار کنم، انقدر درآمدمه، انقدر وام و بدهیمه، در نهایت انقدر پول برام میمونه و میتونم پس انداز کنم. حالا خیلی دیگه خیلی هوشمند باشن یه سری از افراد دسته متوسط میتونن سرمایه گذاری های کوچیک بکنن. تعداد افرادی که میتونن از پولهای خیلی کوچیک توی مدت کوتاه پول زیاد تولید بکنن و از سرمایه گذاری بکنن روی چیزهایی که کم ارزش توی اون دوره و بعد میدونن که باز قیمتش بالا میره، خیلی خیلی تعداد این افراد کمه. و یه نکته جالب این که این ملک اگه توی امریکا بود خیلی خیلی بیشتر از این قیمتش بالا میرفت و میخوام بگم که این آدما هستن که روی اشیا قیمت گذاری میکنن. جامعه آمریکا کاملا متفاوت هستن. یه قیمت‌های خیلی فضایی روی ویلاها و پنت‌هاوس ها اونجا میبینین که هیچ وقت توی نروژ اتفاق نمیفته، هرچند اصلا ویلاها و پنت‌هاوس هایی که توی امریکا هست اینجا ساخته هم نمیشه، ولی همین ملکی که الان با قیمت خیلی خیلی پایین توی نروژ فروش رفت اگه توی آمریکا بود خیلی خیلی براش طرفدارای بیشتری بود. نگاه آدم‌ها خیلی مهمه و برای من خیلی جالبه که نگاه آدم‌های پولدار نروژی حتی با نگاه آدم‌های پولدار آمریکایی خیلی خیلی فرق میکنه و خیلی متفاوت اشیا و املاک رو قیمت گذاری میکنن. سال 95 تو نروژ خیلی ها خونه و آپارتمانشون رو فروختن برای اینکه قیمت ها وحشتناک پایین اومده بود و توانایی پرداخت وامش رو نداشتن، چون وام ها همچنان ثابت مونده بود. توی اون ویدیو گفتم وقتی میرین یه وام خیلی سنگین میگیرین و تمام تخم مرغاتون رو توی یه سبد میذارین و یه دفعه یه اتفاقی توی بازار میفته، یه اتفاق غیر قابل پیش بینی، اینجوری به مشکل میخورین. تمام ثروتمندای نروژی که شما نگاه کنین زمینه کاریشون ملک هست، یعنی از طریق خرید و فروش ملک ثروتمند شدن، تقریبا همشون توی اون دوران رکود بازار مسکن تعداد زیادی
خونه خریداری کردن. و شخصی که این ویلا رو خریده بود سال 95 به قیمت 8 میلیون هم یکی از این افراد بود. تا سال 2019 هم تو این خونه زندگی کرد و سال 2019 که خب دیگه بازار به حالت عادی برگشته بود و قیمت مسکن دوباره بالا رفته بود، خصوصا توی اسلو، و میخواست این خونه رو بفروشه که به اون قیمتی که میخواست نتونست بفروشه و خونه رو بازسازی کرد. یعنی سال 2019 خونه مجدد بازسازی شد. دیگه عمر این آقا با این دنیا نبود و دیگه نتونست این خونه رو بعد از بازسازی برای فروش مجدد بذاره. فوت شدن و خونه رسید به حلواخورا. حلواخورا از سال 2022 که پدر فوت شد که من نمیدونم دقیقاً تعداد بچه‌های این آقا چند نفر، ولی حدس میزنم تعداد وراث زیاد بوده، برای اینکه اگه تعداد بچه‌ها کم بوده باشه اصلا منطقی نیست یه چنین ملکی رو بخوان بفروشن و پولش رو تقسیم بکنن. اگه یکی دو تا برادر خواهر بودن احتمالاً این کار نمی‌کردن، احتمالاً تعداد بچه‌ها خیلی بیشتره. این خونه از سال 2022 به قیمت 180 میلیون کرون برای فروش گذاشته میشه که به فروش نمیره، با همه تبلیغاتی که براش میکنن. حتی یه تیتر خیلی شیکم براش میزنن، کاخی پشت کاخ، که دقیقاً واقعا هم مثل کاخ، همونطور که عکسش رو میبینیم و واقعا هم دقیقاً پشت کاخ سلطنتی لوکیشنش. اما با همه تلاشایی که املاکی‌ها میکنن این خونه به قیمت 180 به فروش نمیره. 30 میلیون قیمت رو میارن پایین‌تر به قیمت 150 میلیون. و اینم بگم که ملک‌های اینجوری توی سایت فین برای فروش گذاشته نمیشه و بین پولدارا دست به دست میشه. یعنی شما اصلا مطلع نمیشین که این ویلاها کی به فروش میره و وقتی که تازه فروش میره توی روزنامه میزنن فلان ویلا توی فلان لوکیشن به این قیمت فروخته شد و وکلای افراد معمولا درگیر خرید و فروش میشن. که این خونه هم دقیقاً همینجوری برای فروشش پیش رفتن اما فروش نرفت، تا اینکه آقای اسپنوبر وارد مذاکره میشه با وراث و این خونه رو به مبلغ 100 میلیون پیشنهاد میده. حالا ایشون برای کسایی که توی نروژ زندگی میکنن احتمالاً اسم آشنایی، ایشون هم آقای هستن که فکر میکنم سال 2021 دادگاهی شدن. یکی از ثروتمندهایی هستن که دقیقاً از طریق خرید املاک به ثروت زیادی رسید و الان هم همچنان کارش خرید و فروش ملکه. و این آقا سال 2021 به پورنستار ایرانی معروف آیلار، البته الان ایشون دیگه توبه کردن و زمین کارشون مدلینگ و کارهای دیگه است، که ایشون یه وام خیلی توپل به آیلار میده که این وام اصلا به درآمد آیلار نمیخورده. شما وقتی میخوای از بانک وام بگیرین مسلما درآمدتون اینا چک میشه و خونه‌ای که آیلار میخره اصلا خونه‌ای نبوده که در حد توانش باشه باز پرداخت وام بانکیش. خلاصه اونقدر این دست و دلبازی ایشون تابلو بوده که قضیه رو پیگیری میکنن و متوجه میشن که این وام با پارتی بازی داده شده و ایشون اول برای مالکشی میاد میگه که ایشون دوست همسر من بوده، من فقط کمکش کردم. که خب من فکر نمیکنم یه آدمی، اونم یه آدم پولدار و اهل حساب و کتاب و آگاه به قوانین نروژ، چنین ریسکی بکنه که فقط بخواد به دوست خانومش کمک کرده باشه. در هر صورت کار خیلی احمقانه‌ای بود و دادگاهی میشه این آدم. دو طرف معامله پای صحبت میرن ولی ظاهرا مثل که به توافق نمیرسن و این خونه حتی به قیمت 100 میلیون هم فروخته نمیشه و باز املاکی‌ها هر چی سعی میکنن که خونه رو همچنان توی مارکت بین پولدارا داغ نگه دارن تا یه نفر پیدا بشه و بخره، موفق نمیشن. در نهایت اتفاقی که میفته خیلی خیلی عجیبه، این خونه رو توی سایت فین برای فروش آگهی میکنن. دیگه وقتی یه ملکی وارد سایت فیلم میشه دیگه اون حالت خاص بودن خودش رو از دست میده. ما میدونیم که پولدارا خیلی از چیزایی که میخرن برای اینه که شاید اصلا نیازی هم بهش نداشته باشن، شاید حتی سود مالی هم براشون نداشته باشه، ولی میخرن برای اینکه اون داشتن اون چیز برای درصد زیادی از افراد جامعه محاله یا حتی اصلا از بودنش اطلاعی ندارن، اونقدر اون چیز خاصه. حالا فکر میکنین خونه که در ابتدا 180 میلیون قیمت گذاری شده و واقعا هم قیمت فضایی نیست، میارزید، توی فین به چه قیمتی فروخته شد؟ یه زوج جوون هم این خونه رو خریدن، هر دو پزشک هستن، 43 ساله و 38 ساله که اسمشون هم حتی توی روزنامه ها منتشر شده، ولی گفتن که هیچ تمایلی به مصاحبه و روند خرید این ملک ندارن. قیمت این خونه رو الان بهتون نمیگم تا شما یکم حدس بزنیم و ویدئوی بعدی قیمتی که این زوج خوششانس برای خرید این ملک پرداخت کردن رو بهتون میگم.
اینم لوکیشن همین ویلاست. بعد ویلا ببینید الان اونجایی که اون آقا داره میدوه راپله مخفی هم حتی داره به سمت باغ، برای اینکه این ویلا توی ارتفاع قرار گرفته. نگاه کنین، هم سطح خیابون نیست، برای همین ویو خیلی عالی هم به اطراف داره. ببینید چه راپله مخفیشون خوشگله، میره بالا به سمت خونه. هم ویو همه جا رو داره، همین که خودش کاملا مخفیه. الان این در اصلیشه ولی توی ته کوچه است. ماشینم پارکه، احتمالا خریدارای جدیدش اومدن داخل. هم مخفیه هم خودشون کلی ویو دارن، خیلی باحاله. ما اول از اون در خیابون از توی پارک براتون فیلم گرفته بودم. Så jeg solgt for 78 i 2024. 8 millioner var mye penger i 1995, det. Ja, ja. Det var noe igjen. Kan det være. Det er veldig dyrt å ha en sånn. Jeg kan holde det. Ikke det. Det var ikke, ja. Det er det. Og sånn hytte i Oslo.